آزرا، چرا اومدی اینجا؟ اومدم ببینم که خوبی یا نه. اومدی منو ببینی یا عذاب وجدانتو کمتر کنی؟ آزرا، من هیچ وقت نمیخواستم اینجوری بشه. باور کن، هر اتفاقی افتاده فقط من مقصر نیستم، تو هم مقصری. خودت هم خوب میدونی. آزرا، قسم میخورم که همه چی رو درست میکنم. بهت قول میدم همه حق و حقوقتو پرداخت کنم. قول میدم در حقت بی‌انصافی نکنم. انصاف؟ حقوق؟ روت میشه اینو بگی؟ به جای اینا 2 وعده غذا بهم بده. مگه غذا نخوردی؟ الان برات یه چیزی میارم. بسه، لازم نکرده به فکر من باشی. تو برو مواظب اون زن سوگلیت باش. مواظبت چیه؟ شاید حتی با دستای خودت بهش غذا میدی، اون وقت من باید گرسنه بمونم. آزرا، من نمیدونستم که غذا نخوردی. دیگه گشنم نیست، اشتهایی برام نمونده. از خیانتت، از بی‌محلیت، از دوریت اشتهایی برام نمونده. برو پیش همون معشوقت بشین، همون که مواظب خوردن، نوشیدن، خوابیدن و گریه کردنشی. من بهت نیاز ندارم، برو پیش اون. خدا کنه شاهمیر هیچ وقت خوشحال نباشی. همونقدر که منو اذیت کردی اذیت بشی. الهی خیر نبینی، دیگه نبینم بیای پیش من، فهمیدی؟ برو پیش همون معشوقت که خیلی نگرانشی، که دم به دقیقه داری لیلی به لالاش میذاری. از اینجا برو، از دلم برو بیرون. همونطور که از خونه زندگیت منو بیرون کردی، تو هم برو، از اینجا برو، از اینجا برو. هیچ وقت نمیبخشمه. شاهمیر، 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 میریم پایین. تو برو بگیر بخواب. شاهمیر نمیاد پایین. شاهمیر، بیا بریم پایین. تو ادب نداری؟ نمیبینی زن و شوهر دارن حرف میزنن؟ از اینجا گم شو، برو. مونا، تو برو، من میام پایین. بهت میگم بریم پایین، حالم داره بد میشه. بهت گفتم تو برو، من میام. آره برو، شاهمیر نمیاد. حال منم خوب نیست. شاهمیر، حال منم بده مگه نه؟ منم تازه از بیمارستان اومدم، تو نمیتونی جایی بری. شاهمیر، حالم خوب نیست، لطفاً با من بیا. میگم خودت برو. چی از جونم میخوای؟ تو زندگی ما ازم دزدیدی. دیگه نمیتونی هر چی که میخوای به دست بیاری. نمیذارم. برو گم شو. شاهمیر، تو جایی نمیری. من نمیذارم بری. آزرا، شاهمیر، با من بیا. نرو شاهمیر. گوش کن آزرا، زود برمیگردم. زود برمیگردم. شاهمیر،
لطفاً درک کن. فهمیدم. برو. قول میدم که همه حق و حقوق تو پرداخت. در حقت بی‌انصافی نمی‌کنم.